یک سفر غیر منتظره از کالینینگراد اومدم سن پترزبورگ بدون هیچ برنامه‌ای. وسط دل سن پترزبورگم، یکی از شهرهای خیلی زیبا و پر عظمت روسیه. راستش مودم زیاد خوب نیست بابت اون داستانایی که تو ویدیوهای قبلی دیدید، اما گفتم ویدیو بگیرم. 2 روز اینجام، نمیخواستم واسش ویدیو بگیرم، ولی گفتم که یه جورای نامردیه دیگه بیام، چون من هر جا میرم واسه شما ویدیو میذارم، شما از همه چی خبر دارید. گفتم اینجا حالا تا اونجایی که انرژی هست واسهتون ویدیو بگیرم و بهتون نشون بدم. اینجا مرکز سن پترزبورگه و سن پترزبورگ حالا قطعا خیلی اطلاع دارن، شاید خیلی هم اومدن. اینجا شما ذره نور رو تنظیم کنم. اینجا شما سن پترزبورگ رو مثل یه جزیره حساب کنید. جزیره نیست، یه حالت جزیره فرمه که همشون با پل به هم متصل شده و شما میتونید از این پل‌ها رد چی. یه سری پل‌ها متحرک یا حتی شبا بسته میشه تو ساعت‌های خاص و 3 تا کلیسای خیلی قشنگ داره که امروز تا اونجایی که بتونم نشونتون میدم. اینجا اولین جایی که اومدم از خونه‌ای که گرفتم تا اینجا تقریباً 10 دقیقه 15 دقیقه پیاده روی بود. قدم زدم اومدم اینجا. خیلی هم سرده، یعنی اصلا انتظار نداشتم که اینقدر سرد بشه تو ماه می. واقعا سرده و این هودی و این کاپشن رو پوشیدم، همچنان خیلی سردمه. اینجا ورودی کلیساست و نمیدونم با دوربین میشه برم توی یا نه. از اگه میشه شما هم نشون بدم اینجا رو که حدس میزدم. متاسفانه این تو نمیشه ویدیو بگیری، رفتنش هم جذابیتی نداره دیگه، نمیشه بری ویدیو بگیری، چون من بیشتر اینجاها رو به خاطر شما میرم ببینید، خودم هم نمیرم. حالا یه ذره اینجا دیده میشه. کلیساست دیگه، حالا چیزایی که تو کلیساست چیه؟ مجسمه و یه سری نقاشی و این چیزاست. حالا میریم اگه جای دیگه بشه ویدیو بگیری اونجا رو واسه شما ویدیو میگیرم. یه عالمه توریست هم اینجا هست، ببینید گروه‌های خیلی بزرگ میان. سن پترزبورگ یکی از شناخته ترین شهرهای تو دنیاست دیگه، نیازی به چیز نداره، تبلیغ نداره، ولی خیلی به خاطر همین اینجا خیلی چیزه، از این لیدر و گاید و این چیزا هستن که از شما سوال میکنن. حالا راهنمایی بخوای واقعا هم خوبه، اگه کسی که دنبال اطلاعات دقیق راجع به اینجا، خب اونها اطلاعات خوبی دارن، میتونن همه چی رو به شما توضیح بدن. و معمولا شما اینجا میبینید حالا از هر کشوری طرف که میاد، مثلا گروه این دستای بزرگ با یه لیدر دارن میرن، قشنگ توضیح میدم بهشون، جاها رو بهشون نشون میدم، اینجوری خیلی راحت تره. اینجا ورودی به کاناله. دور شهر سن پترزبورگ همش آبه، گفتم یه حالت جزیره فرمه و با پل‌هایی مثل این، بذار زوم کنم، اینجوری به هم متصل شده. شما میتونید از این قایقایی که اینجاست سوار شید، ببینید پر از قایق‌های تفریحیه و شما رو میبره کل شهر رو شما نشون میده. منم شاید با این قایق‌ها برم، ولی از اینجا نه. چیزایی که شما میتونید لذت ببرید روی این قایق‌ها، روی این کشتی‌هایی که مثل رستوران در آوردن، برید غذا بخورید و حالش رو ببرید. یه عالمه از این کشتی‌ها پیدا کنید که مثل رستوران دیگه. یه سریاشون هم حرکت میکنن، یه سریاشون هم مثل این فکر کنم ثابتن. میتونید برید توش غذا بخورید و لذت ببرید. از اینجایی که من رژیمم نمیتونم برم، منم دردسرای خودم رو دارم دیگه. یه سری جاها نمیتونم برم، رژیمم. یه سری جاها نمیدونم، 1000 تا دردسر دارم توی مسافرت میرم. با این حال، با همه این شرایط کنار میام و سعی میکنم بیشترین لذت رو ببرم و به شما نشون بدم که حداقل من نرفتم ولی شما ببینید که به چه صورته.
قدمت 350-400 ساله داره. داشتم به این فکر میکردم که 350-400 سال پیش چقدر زیبا این شهر رو ساختن. نه حالا فقط این شهر، خیلی از شهرهای زیادی تو دنیا هستن، حالا تو روسیه یا هر جای دیگه، که انقدر زیبا ساخته شدن. ولی همین الان که تو همین روسیه ساختمان‌های جدید که میسازن، شهر جدید که مثلا خیابون‌های جدید که میسازن، یا تو ایران یا هر جا، شما اگه بهش فکر کنید 400 سال دیگه چجوری دیده میشه، اصلا زیبا نیست. چون الان هم اصلا زیبا نیست، چه برسه 400 سال بعد. ولی اون موقع که اینا رو ساختن، هنوز شما داری می‌بینی لذت میبره. و این شهر ساختموناش هنوز بافتش خیلی‌ها از همون قدیمیه. حالا بازسازی میشه قطعا، توی ساختمونا خیلی مدرنه، ولی از بیرون دیزاینش و دکورش همچنان قدیمیه. و این زیبایی و عظمت این کشور، این شهر رو به شما نشون میده قشنگ. دادم کنار این ساتنارینا، این وسط سن پترزبورگ به سمت رودخونه است. رودخونه که دور شهره و خیلی سرده. الان یه ذره بهتر شد. یه ساعتی رفتم نشستم توی کافی شاپ، هم یه غذایی خوردم هم یه کافی خوردم. الان اومدم یه ذره بهتر شد. هی آفتاب میشه، بارون میاد، آره ابری میشه. دیروز خیلی بارونی بود ولی امروز هوا خوبه. دارم میرم سمت یه کلیسای اونور، یه ذره معلومه بالاش. دارم میرم اونجا رو بهتون نشون بدم. اینجا هم کلیسای جامع توی سن پترزبورگه که یکی از کلیسای معروفه. ببینید مزار عقب‌تر وایسادن، ولی اون بالا که نگاه کنید یه عالمه آدم وایسادن. میتونی بری اون بالا، فکر کنم اون بالا رو هم ببینی، یعنی از بالا دیدن کنی. پیشنهاد من با شما اینه، اگه اومدید مثل من، اگه زیاد علاقه به هنر و تئاتر و این چیزا ندارید، به جای این کار مثلا تو این شهر، حالا تو این شهر رو مخصوصا میگم، شما میتونید هم با اسب کل شهر رو بچرخید و هم با قایق و کشتی‌های مختلف کل شهر رو از توی رودخونه میبرن میچرخونن شما رو، که واقعا این کار رو باید بکنید. یعنی این ارزشش رو داره. میدون تا اسب داره میره، بعضی تو شهر رو با اسب میچرخن. ولی به نظر من جفتش باحاله، ولی توی با رودخونه با قایق برید خیلی خفن‌تره، چون این شهر کلا دورش همش آبه. رودخونه‌های بزرگ پر از آبه. اینجا رو که دیدید، کلیسا و اینا رو دیدید، این خیابونا، این بافتای زیبا رو ببینید، همه رو دیدید. بعدش برید دو رودخونه یه قایق بگیرید اجاره کنید. مختلفه، از لاکچریش هستش تا معمولی، یعنی اکونومیش با رستوران، بدون رستوران میتونید برید لذت ببرید. اطراف این کلیسا میتونید همین اسبایی که گفتم اون اینجا هستن اجاره کنید. و اون قسمت هم بلیط میفروشن که اگه بخواید تو صف وایسی ببینید چقدر شلوغه. با اتوبوس آدم میاد، توریست میاد اینجا، بلیط میخرن که برن اون بالا، حالا یه دوری بزنن، چیزای آرتی اون توی دیگه، مثلا نقاشی و این چیزا. و بافت و زیبایی این اطراف واقعا قشنگه و میتونید لذت ببرید. شما اگه اینجا هتل میگیرید اینو باید در نظر داشته باشید. وقتی میایین توی سن پترزبورگ، بافت‌های ساختمونا همه قدیمیه. خب یعنی شما مثلا هتلتون ممکنه از بیرون خیلی زیبا نباشه، توی ساختمونا واقعا قشنگه، خوشگله، دیزاینش بروز شده است، ولی خب ساختمونا همه قدیمیه دیگه، بافتشون قدیمی، از قبل ساخته شده. و عرضم به خدمتتون که ممکنه مثلا بگی من خودم اول اومدم، چون منم اولین بارمه، مثلا اونجایی که خونه گرفتم گفتم چرا از بیرون قد چیزه، با اینکه قشنگه ولی خب قدیمیه، کهنه است ساختمون. بعد رفتم تو خونه من، اصلا اینجایی که من اجاره کردم هتل نیست، اینم آپارتمانه. بعد
اولین نفری هستم که میرم توش، چون بازسازی شده و من یعنی افتتاحش با من بوده. طرف اصلا یه سری چیزا اون تو هنوز دست نخورده، مثلا مثل قابلمه و نمیدونم قاشق و چنگال و مایتابه و این چیزا همشون رو من خودم چیزاشونو کندم، این کاغذاشون برچسبشونو کندم و نوعی گفت شما اولین نفری هستی بعد بازسازی داری میرین تو. ولی از بیرون ساختمون رو نگاه میکنی ساختمونش قدیمیه. منظور اینو در نظر بگیرید که مثلا دارید میاد اینجا ساختمون نظر قدیمی و کهنه است دیگه، که زیبایی این شهر به همینه، یعنی مردم میان که همینو ببینن، اون بافت قدیمی رو ببینن. مثلا انتظار نداشته باشید برج خفن نمیدونم آپارتمان جدید ساخت اینجا نیست، اطراف شهر هست ولی توی شهر فضای دیگه نیست واسه این کار که آپارتمان جدید بسازن. یه چیزی رو در نظر بگیرید دوستان، وقتی میرید مرکز شهر حتما یه از قبل نقشه رو نگاه کنید، یاد بگیرید، مسیرها رو یادتون باشه، یا یه نقشه چیز تو ذهنتون باشه که اینجا رو گم نکنید، چون مپتون کار نمیکنه اینجا، اون جی پی اس تون کار نمیکنه. جی پی اس ها رو از کار میندازن اینجا چون مرکز شهر دیگه، واسه امنیت و این چیزا. حالا جنگ الکترونیک و چی دارن دیگه، شما مپتون کار نمیکنه. حالا اکثر جاها اینجوریه تو دنیا، دیگه روسیه است دیگه، دومین کشور ابرقدرت دنیاست، به هر حال امنیتش هم باید زیاد باشه. الانم که تو این زمانی که الان توی جنگه باید این چیزا خیلی مهمه. و اینکه حتما نقشه رو داشته باشید که گم و گور نشید، مسیرتون رو پیدا کنید اگه مثل من اولین بارتون میاین، اگه نه یه خورده ممکنه مسیرها رو اشتباه بگیرید.